بیاین یه نگاهی بندازیم به تاریخ پنهان قدرت اقتصادی صفویه. همه ما صفوی‌ها رو با قدرت نظامیش میشناسیم، درسته؟ اما راز موفقیت مالیشون چی بود؟ جوابش رو باید قبل از خود صفوی تو میراث 2 اتحادیه ترکمان جستجو کرد. خب، بریم سراغ معماران اول. داستان از قرن 15 و با قره قیونلوها شروع میشه. اونها تحت رهبری جهانشاه یه سیستم اقتصادی خیلی مثبت رو پایه‌گذاری کردن. مهمتر از همه، جهانشاه اولین خزانه مرکزی رو تو تبریز درست کرد. یه جایی که همه درآمدا جمع میشد. غیر قیونلوها سنگ بنا رو گذاشتن، اما این آقیونلوها بودن که این ساختمون رو تکمیل کردن. اوزون حسن کلاً ساختار دولت رو عوض کرد و اون رو به یه اداره مالی حرفه‌ای تبدیل کرد. نکته جالب اینه که برای مدیریت ثروت دولت پست‌های کاملاً مشخصی تعریف کرد. یه کار مهم دیگرش هم این بود که یه پول واحد و قوی به وجود آورد و تبریز رو مرکز تجارت جهانی کرد. قدرت این پول رو ببینید. هر یه قران تبریز با یه دکات ونیز برابری می‌کرد. خب، این سیستم پیشرفته از بین نرفت، بلکه مثل یه میراث به قدرت بعدی رسید. یعنی وقتی شاه اسماعیل به قدرت رسید، از صفر شروع نکرد. یه سیستم آماده تحویل گرفت. شاه اسماعیل کل شبکه مالی آقویونلوها رو حفظ کرد. هم آدماش رو، هم مسیرهای مالیاتی رو. همونطور که فاروق سمر میگه، این تشکیلات در واقع ستون فقرات دولت اولیه صفوی بود. پس میراث واقعی ترکمان‌ها چی بود؟ چیزی خیلی با ارزش‌تر از ساختمان‌های فیزیکی، یه سیستم که بر اساس اعتماد کار می‌کرد. فکرش رو بکنین، زمانی که اروپا تازه داشت بانکداری یاد می‌گرفت، توی تبریز چک‌های پیشرفته مالی رد و بدل می‌شد. اونجا حرف یه تاجر از خود طلا هم ارزش بیشتری داشت. این اعتماد اقتصادی همون میراث واقعی بود. میراثی که بعدها شاه عباس اون رو جهانی کرد. پس با اینکه شاید امروز اسم آقویونلوها و قره قیونلوها کمتر شنیده بشه، اما اون سیستم اقتصادی که ساختن تا قرنها مثل موتور محرک دربار صفوی کار کرد. و این ما رو به یه سوال میرسونه. واقعاً تاریخ رو شمشیرها میسازن یا حسابدارها؟ من حسین علی محمدی هستم و خوشحال میشویم نظرات، دیدگاه‌ها و پیشنهادهای خودتان را با ما در میان بگذارید. کمک کنید صدای باریش سسی را به گوش دوستانتان برسانید. باریش سسی سیزین سسی نیست.